الله بیان دارد ولا تنهرهما، یکی پدر و مادر تا خیال دوگانه و جورت نکنی، یکی پدر و مادر تا خیالی رفیقت نکنی، خیالی رئیس و خیالی همسایت نکنی و بالای وی سیاست کنی که الله گفت 70 ساله عبادت داشته باشی همگیش بیکاره میکنم. برای یک پدر و مادر را ناراحت کردن، زیرا اینا از جمله کیا بودند؟ وقل لهما قولا کریما واغفر لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. سوره حجرات چی زیبا بیان میکند. الله میگوید وقتی که با او سخن میگویی همچنان سخن بگویی گویا که تو یک مرد قرضدار هستی، تو یک غلامی زیر دستی وی هستی، حتی سر تا بالا نکن وقتی صحبت الله میگوید. ببین تعظیم کن در پیش پدر و مادر، دعا کن وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. خدایا دعا میکنم که این پدر و مادر از سایبان سر من نگه دار، سلامتی اونها را خدایا روز به روز بهبود کن چنانه که در خوردی در حق من دعا میکردن. ببین پروردگار میگوید یکی مبادای باز و دعای خود ننازی که من در حق پدر و مادرم دعا میکنم، زیرا پدر و مادر بود که تو را در خوردی در حق تو دعا کرده بودن. ما با دعای پدر و مادر تو را به وایه رسانیدیم، تو را صاحب خانه کردیم، صاحب فرزند کردیم. این از حق فرزند. دادارای عزیز